سلام، عرض ادب و احترام خدمت همه عزیزانی که در حال مشاهده آموزش خلاقیت و روش های پرورش آن در کودکان و علل خصوص فصل یکمش، یعنی خلاقیت چیست، می باشند. بنده هم امیر حسین کاظم‌زاد هستم، روانشناس و دانش آموخته دانشگاه فرهنگیان، و قراره با این آموزش در خدمت شما باشم. ابتدا می خواهیم به بررسی مفهوم خلاقیت بپردازیم و یک سوال مهم رو جواب بدیم: خلاقیت چیست؟ طبق تعریف بزرگان حوزه خلاقیت، خلاقیت فرایند تولید ایده‌های نو و ارزشمند در کنار سطح بالای از تفکر واگرا است. یک ذره دقیق‌تر به این تعریف دقت کنید. فرایند تولید ایده‌های نو یک فراینده که در اون باید ایده‌های نو و ارزشمند در کنار سطح بالای از تفکر واگرا باشن. بیاید این تعریف رو دقیق‌تر با هم دیگه بررسی کنیم. یکی از پارامترهاش رو انتخاب می‌کنیم: ایده‌های نو. برای ایده های نو ما باید بدانیم که این ایده های نو که توسط کودک ما بیان میشه در چه شرایطی بیان میشه. آیا کودک ما در چه حالتی داره این ایده های نو رو بیان میکنه؟ آیا با معلمش صحبت کرده این ایده ها به ذهنش رسیده؟ آیا با همکلاسی هاش صحبت کرده و این ایده ها رو متوجه شده؟ موضوع دوم، امکاناتی هست که در اختیار فرزند ماست. وقتی فرزند ما هنوز واقع وحش رو ندیده و از امکانی به نام واقع وحش مطلع نیست، خب طبیعتاً ایده نوعی هم در باب واقع وحش نداره. نمیتونیم ازش انتظار داشته باشیم که به ایده پردازی در حیطه واقع وحش ها بپردازه. و مسائل فرهنگی، اگر ما در منطقه زندگی میکنیم که این منطقه یک بازی بومی محلی خاصی نداره، طبیعتاً نمیشه انتظار داشت که کودک ما در مورد بازی‌های بومی و محلی ایده پردازی بکنه، بیا تولید بازی بکنه، بازی‌های بومی محلی بکنه تولیدش رو. ولی اگر کودک ما امکانات بازی‌های فکری رو داره، در مسائل فرهنگی خانواده ما هم بازی‌های فکری وجود داره، ما میتونیم شرایطش رو فراهم بکنیم و منتظر ایده‌های نو توسط فرزندمون باشیم. و اما این ایده‌های نو لازمش کنجکاویه. باید کاری بکنیم که کنجکاوی فرزندمون در مورد مسائل، در مورد مشکلات، در مورد امکانات و شرایطی که داره برانگیخته بشه و به نتیجه برسه و ایده های نوعی رو به ما بده. اگر به تعریف دقت بکنید، در مورد ایده های ارزشمند صحبت کردیم. یک سوال مهم پیش میاد: ارزشمند از نظر ما یا از نظر کودک؟ این ایده که ارزشمنده و ما داخل این تعریف اینجا گفتیم ایده ها باید ارزشمند باشن، حالا این ایده های ارزشمند از نظر من پدر و مادر ارزشمندی یا از نظر کودک؟ سوال خیلی مهمیه. قطعا از نظر ما و از نظر کودک. چرا از نظر ما؟ چون ما هم باید بررسی بکنیم این ایده ارزشمنده. ولی خب اگر ایده خیلی سطح بالا نیست، خیلی تو ذوق بچه هم نزنیم و ارزشمند رو ابتدا از دیدگاه کودک بررسی بکنیم، بعد از دیدگاه خودمون هم نظر بدیم. و اما یه موضوع دیگه، ارزشمند یعنی چی؟ بیاید به این سوال کمی فکر بکنیم. ارزشمند یعنی چی؟ به نظر شما چه چیزی ارزشمنده؟ به نظر من اون چیزی ارزشمنده که دردی رو از جامعه درمان بکنه. این سوال رو از فرزندتون بپرسید. حتما همین الان این سوال رو از فرزندتون بپرسید و جوابش رو جای یادداشت بکنید. ارزشمند یعنی چی؟ پسرم، دخترم، عزیزم، به نظر چه چیزی ارزشمنده که اگر فردا در سیر دوره ما ایده‌های توسط کودکتون داده شد، بتونید با ملاک و معیاری که خودش میگه، خودش معتقده که اگر این ملاک باشه این ایده ارزشمنده، بتونیم ایده هاش رو قضاوت بکنیم؟ پس حتما جواب این سوال رو داخل کاغذ بنویسید. و اما تفکر واگرا و تفکر همگرا چیست؟ بیاید یک مقدار دقیق‌تر به اینها بپردازیم. ما دنبال تفکر واگرا در خلاقیت هستیم، نه تفکر همگرا. داخل تعریف هم خوندیم که تفکر باید واگرا باشد در خلاقیت. حالا تفکر واگرا چیست؟ ابتدا به تفکر همگرا بپردازیم. 2 به علاوه 2، همه جواب بدید. 2 به علاوه 2 چند میشه؟ قطعاً 4. ببینید، تفکر همگرا شرح و بسط نداره. نمیتونیم ساعت‌ها در مورد 4 صحبت بکنیم. چرا؟ چون راحت به جواب رسیدیم. فکر نکردیم. 2 به اضافه 2 = 4. 2 تا 4 تا. شرح و بسط نداره. ما نمیتونیم خیلی توضیح بدیم. معین و مشخصه. 10 تا جواب متفاوت نداره. همه معتقدن که 2 به علاوه 2 میشود 4. معین مشخصه، نوعی دانشه. ما قبلا دانستیم، در کلاس اول ابتدایی به ما 2 تا انگشت نشون دادن،
در کنار دو تا انگشت دیگه قرار دادن و گفتن خب اینا رو با هم دیگه جمع بکنیم میشه چهار. یه نوع دانشه که ما در اول ابتدایی منتقل شده، حالا ما داریم اون دانش رو به بقیه به سوال کننده انتقال میدیم. پس شد چی؟ تفکر همگرا دو به علاوه دو یک تفکر همگرا رو به همراه داره. و اما تفکر واگرا چیست؟ همون چیزی که ما در خلاقیت به دنبالش هستیم. یک سوال از شما بپرسم، چرا وضعیت فرهنگی جامعه ما خوب یا بد است؟ حالا دیگه به ظن خودتون خوب یا بد بگذارید اینجا و به این سوال جواب بدید. قدری به این سوال فکر بکنید. قطعا همه افرادی که به صحبت‌های من گوش میدن جواب‌های متفاوتی دارن، یعنی به جواب‌های متفاوتی افراد رسیدن. به تعداد افرادی که صحبت‌های من رو گوش دادن جواب هست. یک کسی معتقده که وضعیت فرهنگی جامعه خوب است چون مدارس خوب عمل کردن. فرد دیگری معتقده که خوب است چون کودکستان‌ها خوب عمل کردن. جواب زیاده، فراوان جواب داریم. به تعداد آدم‌هایی که به این سوال جواب میدن ما هم جواب داریم. این نوع جواب، این نوع تفکر شرح و بسط داره، برخلاف تفکر قبلی شرح و بسط داره، نیاز به توضیحات فراوان داره. حالا که شمایی که میگی وضعیت فرهنگی جامعه ما خوبه چون مدارس تلاش زیادی کردن، خب بفرمایید که مدارس چه تلاشی کردن؟ آیا این تلاش، آیا این نتیجه ناشی از اون تلاش بوده یا ناشی از تلاش‌هایی بوده که مثلا دانشگاه‌ها انجام دادن؟ این رو باید جواب بده و درون از خلاقیت استفاده خواهد شد، همون چیزی که ما در این دوره به دنبالش هستیم. پس در این دوره به دنبال این هستیم که تفکر واگرا را در کودکانمون گسترش بدیم، تفکر واگرایی که در کودکانمون به خواب رفته رو بیدار بکنیم. ما در این آموزش شرکت کردیم تا کودک خلاق پرورش بدهیم، ولی سوال مهم اینه آیا میتوان کودک خلاق پرورش داد یا کودک از ابتدا که به دنیا میآید خلاق به دنیا میآید؟ حالا قبل اینکه من این سوال رو جواب بدم، خواهش میکنم روزی رو به یاد بیاورید که برای اولین بار وارد کلاس کامپیوتر شدید و یک استادی آمد و در مورد کامپیوتر شروع به تدریس کرد. کامپیوتر یک مهارته. حالا مفهوم مهارت دقیقاً چیه؟ قابل آموزشه. یادتون میاد استاد آموزش میداد، میگفت با این دکمه کامپیوتر روشن میشود، با این دکمه خاموش میشود، این مسیر را طی بکنید آن اتفاق میافتد. قابل یادگیری بود، بالاخره یاد گرفتی. نیاز به تمرین داشت، باید فراوان تمرین میکردید تا به تسلط لازم برسید و اگه به عادت تبدیل نشد فراموش میشد. خیلی مشخصه از هر مهارتی که ما داریم باید آموزش ببینیم، براش یاد بگیریم، باهاش تمرین کنیم و اگه به عادت تبدیل نشه فراموش میکنیم. حالا ویژگی های ما چگونه به وجود میاد؟ من اضافه وزن دارم، دوستم ورزشکار حرفه ای هست. حالا این ویژگی ها چگونه در ما به وجود اومده؟ از دو راه در ما به وجود اومده این ویژگی ها. راه اول راه وراثته، راه پدر و مادرمون که از دی ان ای ها به ما انتقال پیدا کرده و سایر موضوعات وراثتی. ویژگی اول وراثتی ها هستن، از وراثت به ما رسیده، اثر اول اثر وراثته، تموم شده دیگه، دیگه دی ان ای های ما داخل وجود ما هستن، دیگه عدم اثرگذاری داریم، دیگه الان نمیتونیم تغییرش بدیم خیلی. چرا؟ چون دیگه دنیا اومدیم، دیگه ما در وراثتمون نقشی نداریم. و اما اونی که نقش داخلش داریم محیط ماست، محیط ماست که میتونه ما رو به هدفمون برسونه. یک فردی رو در نظر بگیرید که از لحاظ وراثتی قرار نیست چاق بشه، ولی در محیط چاق کننده قرار میگیره، دائم غذاهای چاق کننده میخوره، دائم غذاهای رستورانی و فست فود میخوره، قطعا چاق میشه حتی اگر وراثت خوبی داشته باشه. ولی کسی رو در نظر بگیرید که از لحاظ وراثتی ورزشکار حرفه ایست، ولی ورزش نمیکنه، محیطش رو غنی نمیکنه، خب طبیعتا به هدفش هم نمیرسه، این ویژگی درش به وجود نمیآید. محیط ما شامل مدرسه هستند، برای کودک ما شامل مدرسه است، محیطی که قرار خلاقیت درش شکوفا بشه مدرسه است، دوستان کودک ما هستند، امکاناتی هست که در اختیار کودک ما قرار داره. اگر ما بازی فکری رو در اختیار کودکمون قرار ندیم، خب طبیعتا محیطش دیگه غنی نیست، نمیتونیم محیط غنی برای کودکمون فراهم کرده باشیم، چرا؟ چون امکانات لازم نداره کودکمون. و وقایعی است که در زندگی کودک ما داره اتفاق میفته. مثل چی؟ مثل تولد یک نوزاد دیگر. مثل چی؟ مثل مهاجرت ما از یک شهر به یک شهر دیگه. اینها هم جزء محیطه. ممکنه در یک شهر جدید با مدرسه جدید با دوستان جدید با امکانات جدید یک ویژگی جدید در فرزند شما به وجود بیاد. یک بار دیگه تعریف خلاقیت رو مرور کنیم، فرایند تولید ایده های نو و ارزشمند در کنار سطح بالایی از تفکر واگرا
حالا این آموزش هدف ما درش چیه؟ اینه که خلاقیت رو به عنوان یک مهارت به کودکان آموزش بدیم. بیایم یاد بدیم به کودکان که خلاقیت یک مهارتی است، این ویژگی ها رو داره و ما باید درش مؤثر باشیم. و هدف دوم ما ویژگی ها کاراکترهایی رو به شما بدیم که محیط کودکتون رو برای خلاقیت غنی سازی بکنید. پس این دو هدف در آموزش ما دنبال خواهد شد. بیایید قبل از اینکه وارد درس بعدی بشیم به یک چالش جواب بدید. چند راهکار برای غنی سازی محیط، از جمله محیطی که قرار کودکتون درش خلاقیت به خرج بده، ایده های نو بده، بگید چیکار کنیم که محیط برای خلاقیت برای کودکمون غنی تر بشه. ویژگی های کودکان خلاق عنوان این درس از آموزش ماست. آقای چیکسنت‌میهایی ایشون روانشناس برجسته حوزه خلاقیت هستند و حتی زمانی مدیر گروه روانشناسی دانشگاه شیکاگو بودند. ایشون میان و افراد خلاق رو به دو دسته تقسیم میکنن، دسته سی بزرگ و دسته سی کوچک. هر فرد خلاقی داخل یکی از این دوتا دسته قرار میگیره. افراد سی بزرگ افرادی هستند که خلاق هستند، در کار و رشته خودشون برجستن و منجر به تغییر در حوزه خودشون میشن. به حیطه‌ای که الان خودتون در شاغل هستید فکر بکنید، رشته‌ای که الان دارید تحصیل میکنید رو به یاد بیارید، ببینید چه افرادی در این رشته برجسته بودند، چه افرادی تغییرات بزرگ در این رشته ایجاد کردند. ببینید رشته پزشکی یک پروفسور سمی بیشتر نداره، افراد سی بزرگ هستن ایشون. و افراد سی کوچک که افرادی هستن که خلاقن ولی از خلاقیتشون در زندگی روزمره استفاده میکنن. یک سوال ازتون دارم، به نظرتون کدوم یکی از اینها بهتره؟ به نظر من هر دوتا این دسته برای زندگی لازم هستن. افراد سی بزرگ تغییرات رو در حیطه ها، رشته ها و مشاغل ایجاد میکنن و افراد سی کوچک در زندگی روزمرهشون تحول ایجاد میکنن. ولی چقدر خوب هست که ما کودکانی تربیت بکنیم که جزء افراد سی بزرگ باشن. ولی خب اگر افراد سی کوچک هم نتیجه تربیت ما بودن باز خیلی عالیه. حالا چه ذهنیت هایی در افراد شکل میگیره؟ ما هنوز به ویژگی کودکان خلاق نرسیدیم. میخوایم ذهنیت ها رو بررسی بکنیم. ذهنیت روبروش چه ذهنیتیه؟ ذهنیتیه که اهل تلاشه، اهل آموزش، اهل تعامل، اهل تغییر محیطه. به شرایط فعلی خودش راضی نیست، به دنبال تغییر شرایطشه. با تلاش خودش دائم به دنبال آموزش دیدنه، تعاملات گسترده اجتماعی داره و با تغییر محیط به دنبال بهبود زندگی خودش میره. و اما ذهنیت ثابت، ذهنیتی که شما ندارید، چون اگر داشتید الان داخل این آموزش نبودید، شما در حال آموزش دیدن هستید، پس یک ذهنیت رو به رشد دارید. ذهنیت ثابت چه ذهنیتیه؟ ذهنیتی که تلاش نمیکنه، از کارهای سخت فرار میکنه، اهل آموزش نیست، محیطش هم تغییر نمیده، تلاش نمیکنه. ما در آینده فعالیتهایی رو میگیم که باید بروید با کودکانتون انجام بدید، تلاش نمیکنه، میگه نه این کار سخته، از این کارا فرار میکنه. اهل آموزش دیدن نیست، آموزش دیدن رو کنار میذاره، اصلا نمیخواد محیطش رو عوض کنه. و این خبر برای این افراد دارم، اگر از امروزتون ناراضی هستید به خاطر کارهایی که امروز انجام دادید، و اگر میخواید آینده مثل امروز نباشه باید کارهایی که امروز انجام میدید رو تغییر بدید. پس ذهنیت ثابت رو کنار بگذارید و به ذهنیت رو به رشد برسید. و اما ویژگی های کلی کودکان خلاق چیه؟ اولش اینه که تفکر رو به رشد دارن. حالا کودک شما اگر تفکر رو به رشد نداره، تفکرش تفکر ثابته، این تفکر رو تغییر بده. این تفکر یه بخشش به خانواده برمیگرده، ولی خب اون بخشش که برمیگرده به خود کودک رو برید تغییر بدید. ایده هایی دارن که به ذهن بقیه دانش آموزان نمیرسن، اینو معلم ها خوب درک میکنن، اینو اونهایی درک میکنن که بیشتر از یک فرزند دارن. یه ایده هایی به ذهن یک کودک میرسه که به ذهن بقیه همکلاسیاش، به ذهن بقیه خواهر و برادرش نمیرسه. روش مخصوص به خودشو داره، همیشه اون شیرینی رو از جایی که خودش میخواد باز میکنه، نه از جایی که براش گذاشته اون شرکت. همیشه از مسیری که خودش دوست داره به مدرسه میره، همیشه وسیله نقلیه‌ای رو انتخاب میکنه که دوست داره. روش مخصوص به خودشو داره، خیلی تن به کلیشه های اجتماعی نمیده، از تفکر واجرا لذت میبره، دوست داره چالش براش ایجاد بشه، دوست داره متحول کنه همه جا رو، دوست داره تغییرات بزرگ ایجاد بکنه و به جای حقایق از ایده ها استفاده میکنه. حقایق چه چیزایی هستن؟ همون جواب سوالات همگرا هستن، همون دوی به علاوه دو. و اما ایده ها اون موضوعاتی هستن که به ذهنش میرسه و تغییرات بزرگ میخواد در زندگیش ایجاد بکنه. چند تا نمونه از خلاقیت و کودکان بگم. اینها ویژه شرایط سنی حدوداً
3 تا 10 سال هست و برای بزرگترها شاید خیلی جواب نده. این کودکان مجسمه های جذاب می سازن. اگر تا امروز از کودکتون مجسمه های جذاب دیدید، با خمیر بازی، با جل رست، بدونید که کودک خلاقی دارید. مطمئن باشید کودکتون خلاقه و شما مسئول پرورش دادن این خلاقیت هستید. و اگر تا امروز ندیدید، پیشنهاد بهتون میکنم همین الان یک خمیر رست بردارید، یک مجسمه باهاش بسازید تا کودکتون ببینه که چنین قابلیتی در چنین وسیله هست و از این به بعد خودش بره دنبال ساخت مجسمه با گل رست و بقیه وسایلی که میشه باهاش مجسمه ساخت. آشپزی رو به عنوان هنر دوست دارن، یک املت درست میکنن ولی این املت رو به عنوان هنر میپسندن و از آشپزی لذت میبرن. برای روابط اجتماعی راه حل دارن. دو تا دوست که داخل مدرسه با هم دیگه قهر میکنن، اینا راه حل دارن برای آشتی کردنشون. وقتی معلم از دست کلاس ناراحته، اینا برای آشتی کردن معلم راه حل دارن. داستان پردازی، قصه های قشنگی میگن. نه اینکه قصه رو ایدش رو هم خودشون بگن، نه، همین که میاد داخل خونه و داستان امروز مدرسه رو خیلی جذاب تعریف میکنه، این یعنی کودک شما یک کودک داستان پردازه و خلاقیت داره. اگر حتی یکی یا دو تا از اینها داخل کودکتون هست، خیلی خوشحال باشید، چون شما یک کودکی دارید که از لحاظ ژنتیکی یعنی عامل اصلی رو داره و حالا شما اگر محیطش رو تغییر بدید، یه تغییرات فوق‌العاده داخل کودکتون اتفاق میفته. به نظر شما کودکتون چقدر خلاقه؟ و اگر خلاق نیست، برید دنبال خلاق کردنش. یه سری فعالیت اینجا گفتیم، این فعالیت‌ها رو نگاه کنید، همین فعالیت‌ها رو یکی دو تاش انجام بدید تا جلسه بعدی رو میخواد ببینید، حداقل این مجسمه های جذاب رو با بچه‌تون تمرین کنید و به این سوالم جواب بدید. به نظرتون کودکتون چقدر خلاقه؟ از اون ویژگی‌هایی که گفتیم چند تاشو داره، چند تاشو نداره؟ این آموزش به شما خواهد آموخت که چگونه خلاقیت رو به یک عادت تبدیل بکنید. آقای برایان تریسی، نویسنده مشهور آمریکایی، یک جمله طلایی دارند که می‌فرمایند عادت‌ها فرمانروای زندگی ما هستند و این عادت‌ها هستند که امروز زندگی من، شما و کودکمون رو ساختن. عادت‌ها به دو دسته کلی خوب و بد تقسیم میشن. عادت‌های خوب مثل کتاب خوندن، مثل آموزش دیدن، و عادت‌های بد نمی‌خوام بگم چه عادت‌های بد هستن، ولی مثل مصرف دخانیات و حالا عادت‌های بدی که هست، من نمی‌خوام اینجا لفظش رو استفاده بکنم. قانون 21 روز داره به ما چی میگه؟ قانون 21 روز مال آقای براین تریسیه. میگه فقط برای اینکه یک موضوع به عادت برای شما تبدیل بشه به 21 روز نیاز دارید. این عادت میتونه مثبت یا منفی باشه. حالا عادت مثبت عادت خوبیه و عادت منفی عادت بدیه. شکست ابتدای پیروزیه. قطعاً تو این روزهای اول ممکنه شکست بخورید، ولی باز از اول شروع کنید و یک 21 روز دیگری رو رقم بزنید و روحیه داشته باشید در کل مسیری که میخواهید شرکت بکنید. اگر امروز شما ابتدای صبح ورزش نمی‌کنید، 21 روز فقط 21 روز ابتدای صبح بیدار بشید و ورزش بکنید با روحیه مثبت، مطمئن هم باشید که ابتدا با شکست مواجه میشید و قطعا یک عادت مثبت در شما شکل خواهد گرفت. و حتما برای این عادت باید برنامه ریزی داشته باشید. طبیعتا همه ما اول صبح کار داریم، باید بریم سر کار و نمیتونیم خیلی اول صبح ورزش بکنیم. به طور مثال بیایم چیکار کنیم؟ بیایم زودتر از خواب پا بشیم برای برنامه ریزی. با برنامه ریزی شرایط زندگیمون رو تغییر بدیم تا بتونیم یک عادت رو داخل زندگیمون شکل بدیم. خلاقیت و تبدیلش به یک عادت هم دقیقا همینطور هست. باید 21 روز براش تمرین بکنیم. مراحل ساخت عادت به چه شکلیه؟ میایم ابتدا تصمیم میگیریم، خودمون و کودکمون، چون آموزش برای کودکان، میایم تصمیم میگیریم که چگونه این عادت در ما شکل بگیره، چه عادتی قرار در ما شکل بگیره و هیچ استثنایی هم قائل نمیشیم. مثلا اگر عادت ما بر این هست که هر روز یک تصمیم خلاق بگیریم، میایم و هر روز باید تصمیم خلاق رو بگیریم، تو این مسیر اصلا استثنا قائل نمیشیم. به دیگران هم بگویید. حتما مثلا اگر شما مادر کودک هستید و میخواهید خلاقیت رو به عنوان یک عادت در زندگی فرزندتون به جریان بندازید، حتما به پدرش هم بگید، به مادر بزرگش هم بگید تا اونها پیگیر باشن و همین پیگیری باعث بشه که شما مسیر خلاقیت رو جدیتر برای کودکتون دنبال بکنید. تصویر سازی کنید، خودتون رو فرض کنید که خلاقتر از قبل هستید. کودکتون رو بهش بگید تصور کنه که خلاقتر از قبله و به این داستان اصرار بورزید. اصرار کنید، هر روز تکرار کنید و به خودتون جایزه بدید، به کودکتون جایزه بدید. هر روز چالش‌های خلاقانه برای کودکتون مطرح بکنید. تو آموزش‌های جلوتر به چالش‌های خلاقانه خواهیم رسید. چه چالش‌های خلاقانه است؟ اصلا چیکار بکنیم که کودکمون خلاق‌تر بشه؟ اصلا آموزش ما همینه دیگه.
اگر اینها رو انجام داد به کودک جایزه بدید و اگر این عادت قرار در خود شما شکل بگیره به خودتون جایزه بدید. جمله تأکیدی بسازید. یک جمله ای رو بنویسید، جلوی میزتون بزنید. من خلاقتر از دیروز هستم. من خلاقتر هستم. من خلاق هستم. من خلاق هستم. کودک من خلاق است. برای کودکتون جمله تأکیدی بسازید تا کودکتون هر روز تکرار کنه و نتیجه‌اش رو داخل زندگیش ببینه. و از ردیاب استفاده کنید. بیا اسم انگلیسیش میشه تراکر، هابیت تراکر. حالا این ردیاب چجوریه؟ 21 خونه داره یا تعداد بیشتر، حالا این تعداد 31 خانه داره، میاد روزها رو مشخص میکنه، شنبه، یک شنبه، دو شنبه، سه شنبه، چهار شنبه، پنج شنبه، جمعه، شنبه، یک شنبه، همینجوری مشخص میکنید به ترتیب و تاریخ میزنید و عادت رو مینویسید. چه عادتی هست اینجا؟ مثلا عادت هر روز یک مسئله خلاق حل کنم، هر روز یک چالش خلاق با کودک داشته باشم، هر روز یک موضوع خلاقانه رو ابداع کنم. یک ردیاب برای خودتون، یک ردیاب برای کودکتون و اینجا تیک بزن. روز اول، روز دوم، روز سوم، روز چهارم، روز پنجم و اینجا اینا رو ما باهاش کار داریم. یعنی یواش یواش می‌خوایم اینا رو تکمیل بکنیم. تو حل مسئله چه عادت‌هایی باید ایجاد بشه، داخل خلاقیت با فیلم چه کارهایی باید ایجاد بشه و هر روز تیک بخوره اینها. پس همین الان برید آماده کنید، فقط این قسمت رو تکمیل نکنید چون داخل آموزش باهاش کار داریم. و من یک چالش برای شما دارم، اینکه سعی کنید تا 21 روز آینده این عادت رو در خودتون به وجود بیارید که هر روز یک جلسه از این آموزش رو ببینید. همین الان اولین خانه از این رو پر بکنید، هر روز یک جلسه از این آموزش رو ببینید و اینکه بقیه‌اش رو هم خالی بگذارید تا بهتون بگم که داخل هر کدوم از این خانه‌ها چه چیزی باید یادداشت بشه. فصل دوم یعنی مهارت‌های تفکر خلاق در خدمت شما هست. در درس اول از فصل دوم به دنبال معرفی مهارت‌های تفکر خلاق است. دقت بکنید به الفاظی که در این عبارت استفاده شده، مهارت‌های تفکر خلاق. یعنی چی؟ یعنی مهارتن. تو فصل قبل کامل یاد گرفتیم، یعنی میتونن آموزش داده بشوند، میتوانیم یاد بگیریم و حتما باید با تمرین همراه باشه تا ملکی ذهن ما بشه. پس چیز ذاتی نیست. باید آموزش ببینیم، در موردش یاد بگیریم و به کودکانمون آموزش بده. مهارت‌های تفکر خلاق توسط آقای پول ترنس مطرح شده و 4 مهارت است. مهارت اول مهارت سیالی، مهارت انعطاف پذیری، مهارت اصالت و مهارت بست. 4 مهارتی هستند که ایشون به عنوان مهارت‌های تفکر خلاق معرفی می‌کنه. اولین مهارت، مهارت سیالی هست. مهارت سیالی، وقتی ما به دنبال مهارت سیالی هستیم، به دنبال ایده های فراوان، ایده های متعدد و متنوع و کمیت ملاک ما هست. یعنی چی؟ وقتی ما به باغ وحش مراجعه میکنیم، اگر بخوایم سیالی رو در کودکمون پرورش بدیم، باید ازش سوال بکنیم که به نظرت غذای این حیوانات وحشی از کجا تأمین میشه و ازش بخوایم که ایده های فراوانی رو در جواب سوال ما مطرح بکنه. ایده ها متنوع و متعدد باشن و کمیت، یعنی تعدادشون، ملاک داخل مهارت سیالی. به طور مثال ما دنبال این نیستیم که این ایده ها از لحاظ کیفیت سنجیده بشه و ارزیابی بکنیم ایده ها رو، اصلا به دنبال چنین چیزی نیستیم، صرفا به دنبال تولید ایده های فراوان، متعدد و متنوع هست. مهارت دوم مهارت انعطاف پذیریه که تولید انواع ایده ها رو میخوایم داشته باشیم. دو قسمت اول یعنی سیاری به دنبال تولید تعداد زیادی از ایده ها بودیم، در قسمت دوم مهارت دوم به دنبال تولید انواع ایده ها هستیم که با سوال پرسیدن همراهه. باید سوالات هوشمندانه پرسیده بشه که به مهارت انعطاف پذیری برسیم. تک تک این مهارت ها در دروس جداگانه کاملا آموزش داده خواهد شد. و اما تغییر کمیت ملاکه، یعنی خود کمیت ملاک نیست، تغییری که داخل کمیت ها اتفاق میفته ملاک ما هست. به طور مثال ما در این مهارت به دنبال انواع و اقسام ایده ها هستیم، میخوایم ایده های زیادی که در مرحله قبل تولید شده در این مرحله تغییر پیدا بکنه و انعطاف پذیری بشه و انواع ایده ها رو تولید بکنه. در قسمت اصالت ما به دنبال تولید ایده های منحصر به فرد هستیم، ایده های غیر معمول، ایده های مبتکرانه، ایده هایی که قبلا جایی نشنیدیم، ایده هایی که برای کودک حداقل جذاب و جدیده، شاید برای من اولیا، برای من مادر، برای من معلم خیلی جدید نباشه، ولی برای کودک منحصر به فرد غیر معمول و مبتکرانه هستش. و مهارت آخر و مهارت چهارم مهارت بست است. در مهارت بست ما به دنبال افزودن جزئیات هستیم،
برگردیم به مثال باغ وحش. از کودک سوال کردیم که عزیزم به نظرت غذای حیوانات وحشی از کجا تأمین میشه؟ جواب داد. تعداد زیادی جواب داد. شد مهارت بس. شد مهارت سیالی. و اومدیم داخل مهارت انعطاف پذیری انواعش رو تولید کردیم. داخل مهارت قبل یعنی اصالت به دنبال ایده های منحصر به فرد بودیم و در مهارت آخر یعنی بس جزئیات رو میخواهیم به اون اضافه بکنیم. به طور مثال به ما جواب میده مامان احتمالاً گوره خرهایی که داخل اون قسمت هستن رو برای خوردن به این حیوانات وحشی میدن. حالا ما باید جواب بدیم بیا بهش جزئیات اضافه کن. چجوری گوره خرها رو میکشن؟ گوره خر خودش حیوان ارزشمندیه و ایده ها رو گسترش بده. این ایدت رو گسترش بده. به نظر چه حیوان دیگه هست داخل باغ وحش که اینقدر ارزشمند نیست ولی میشه به حیوانات وحشی به عنوان غذا داد بخورن؟ مهارتی که در این درس میخواهیم بهش بپردازیم مهارت سیالی هست. مهارتی که ما در اون به دنبال تولید ایده فوق‌العاده نیست. به طور مثال ما نمیخواهیم در این مهارت وقتی داریم مهارت سیالی رو آزمون میکنیم، وقتی داریم آموزش میدیم مهارت سیالی رو، ایده های فوق‌العاده ای تولید بشه. ایده های تولید بشه که در سطح بالایی از درآمدزایی در آینده قرار داره. ایده های تولید بشه که مشکل بزرگی رو از مملکت از کشور رفع میکنه. فقط به دنبال تولید ایده های زیاد هستیم. به طور مثال اگر دو کودک داریم و با این دو کودک مراحل سیالی رو طی کردیم، مراحل مهارت سیالی رو طی کردیم و یکی از کودکان 50 ایده تولید کرد، یکی از کودکان 150 ایده، اون کودکی که تعداد ایده بیشتری رو تولید کرده، 150 ایده، کودکی است که در مهارت سیالی مهارت بیشتری رو داره. حالا چه مراحلی رو باید برای این مهارت طی کرد؟ مرحله اول این مهارت بارش فکری هست. در ادامه همین آموزش به طور کامل به بارش فکری خواهیم پرداخت. بعد از بارش فکری یک تعداد ایده تولید شده. تعداد ایده های تولید شده از بارش فکری هم معمولاً زیاده. حدود 50 الی 60 ایده در هر سوال باید تولید بشه که این ایده های تولید شده باید ارزیابی بشه. که شیوه های ارزیابی رو هم در ادامه خواهیم گفت. طبیعتاً ایده هایی که خیلی ابتدایی اصالت نداره، بس نمیشه داد، نمیتونه ایده های خوبی باشه. در مورد اصالت و بحث هم در آینده صحبت خواهیم کرد و ایده های نهایی تدوین میشه. از 50 الی 60 ایده احتمالاً 10 الی 15 ایده های خیلی خوبی خواهند بود که میتونن مشکل رو از جامعه رفع بکنن. حالا بارش فکری چیه که مرحله اول مهارت سیالی درش قرار داره؟ ما باید در بارش فکری، طوفان فکری یا هم‌اندیشی، روشی برای الهام بخشیدن به حل خلاقانه مسائل با تشویق اعضای گروه به ارائه ایده ها است و از انتقاد یا قضاوت جلوگیری میکنه. دقت کنید، حتما و یا الزاما باید بارش فکری به صورت گروهی انجام بشه تا افراد بتونن از طرز فکر همدیگه، از الهاماتی که به همدیگه میشه مطلع بشن و سطوح بالایی از تفکر واگرا رو به کار ببندن و ایده های در سطح بالا تولید بکنن. پس من توصیه‌ام به شما این هست که بارش فکری رو با کودکانتون به صورت گروهی انجام بدید. حالا احتمالاً براتون سوال پیش میاد که من کلاً یک فرزند دارم، چجوری بارش فکری انجام بدیم با یک فرزند؟ خب خودتون، همسرتون و فرزندتون، سه نفر با همدیگه بارش فکری انجام بدید. اینجوری میشه گروهی. و یا میتونید از دوستاش خواهش بکنید که یک روز به خونتون میان و با دوستاش انجام بدید بارش فکری رو. و خب خودتون و همسرتون هم میتونید عضوی از این گروه باشید. حالا چه اصولی داره بارش فکری؟ اصل اول در بارش فکری اینه که انتقاد ممنوع. طبیعیه، نمیتونید شما از کودک 3-4 ساله انتظار تولید ایده های سطح بالایی داشته باشید. پس خواهش میکنم از کودکتون خورده نگیرید، انتقاد نکنید. اصل اول اینه، انتقاد ممنوع. بگذارید تولید ایده ها در تعداد بالا اتفاق بیفته. ایده ها باید زیاد باشه. تعداد ایده های زیاد خیلی مهمه. اگر تعداد ایده ها کم باشه یعنی مهارت سیالی به درستی انجام نشده. و اما ایده های اغراق‌آمیز رو تشویق کنید. ایده هایی که جذابن ولی خیلی رویایین، خیلی به آرزوها دارن چنگ میندازن، همونها رو تشویق کنید چون اغراق‌آمیزن. باید ایده های اغراق‌آمیز رو تشویق کرد. و اما یک نکته که اینجا باید بهتون تذکر بده، از تشویق کودکان در مراحل بارش فکری غافل نشید. تشویق معجزه میکنه. و از ایده های یکدیگر استفاده کنید. مثلا اگر سه نفر هستید ایده ها رو با هم دیگه شیر کنید، ایده ها رو با هم دیگه به اشتراک بگذارید تا بتونید از ایده های یکدیگر استفاده کنید و سطوح بالای تفکر واگرا رو به کار ببرید.
چه روش هایی برای بارش فکری هست. این روش ها رو خواهش میکنم با دقت کامل گوش بدید، چون قسمت مهمی از پردازش ایده در این روش ها قرار داره. روش اولی که میخوام معرفی بکنم ذهن نویسی هست. به چه شکل ذهن نویسی؟ شما به تمام اعضای گروه یک کاغذ میدید با یک خودکار و یک سوال رو مطرح میکنید. حالا این سوال میتونه چی باشه؟ چگونه فروش یک سایت رو افزایش بدیم؟ اگر بزرگ هستن، اگر کودک هستن، سطوح پایینتری از سوالات. چگونه در درس علوم موفق باشیم؟ و از کودک بخواهید و از بزرگسال بخواهید، از افرادی که میخوان بارش فکری انجام بدن بخواهید که شروع بکنن و ایده هاشون در حوزه این جواب رو بنویسن. هر چی در ذهنشون میاد رو بنویسن و الزاما اینجوری نیست که تمام اینها ایده باشه. میتونه یک مثال باشه، میتونه یک داستان باشه. فقط نکته اساسی در ذهن نویسی اینه هر چی در ذهنشون میاد رو بنویسن. روش بعدی ایده پردازی سریع هست. همون کاغذها توضیح میشه، همون خودکار به کودک یا بزرگسال، همون کسی که قرار بارش فکری انجام بده داده میشه و زمان میگیریم. این بار در ذهن نویسی زمان نمیگیریم، در ایده پردازی سریع زمان میگیریم و همه مواردی که نوشته میشه صرفا باید ایده باشن. مثل ذهن نویسی داستان و مثال و مثل نمی نویسیم، فقط ایده ها نوشته میشن. 1 2 3 4 5 با سرعت بالا. پیشنهاد من چیه؟ برای کودکان وقتی دارید ایده پردازی میکنید بین 10 تا 15 دقیقه میتونه زمان مناسبی باشه، ولی برای بزرگسالان میتونید از زمانهای کمتری هم استفاده بکنید. ولی خب کودکان چون احتمالاً پردازش مغزی آهسته تری داشته باشن باید زمان بیشتری بهشون اختصاص داد. ولی خب اگر موضوعی هست، کودکی هست که از سطح ذهنی بالای برخورداره، زمان رو کمتر بکنید. بگذارید چالش برای کودک ایجاد بشه. هدف ما در ایده پردازی سریع ایجاد چالش است. طوفان طراحی. یک زمانهای ما به ایده های نیاز داریم که نیاز به نقاشی کشیدن داره، نیاز به طراحی داره. به طور مثال چگونه یک خونه جذاب رو بکشیم؟ تعداد زیادی کاغذ کاهی، کاغذهای ارزان قیمت، کاغذهای باطله به کودک بدید و بهش بگید که یک خونه طراحی کن، یک خونه بکش. و کودک باید در زمان کم تعداد زیادی طراحی انجام بده تا بتونه به این هدف برسه. پس طوفان طراحی طوفانی هست که ما به دنبال طراحی ایده های فوق العاده هستیم و صرفا به دنبال نوشتن نیستیم. پس میشه بارش فکری رو در سبک و سیاق های مختلفی هم انجام داد. و اما روش تصویرگری، اینجا ما از کودک میخوایم که خودش رو به جای شخصیت های اصلی یک داستان قرار بده. مثل چی؟ مثل اینکه خودش رو جای انیمیشن پتومت قرار بده یا خودش رو جای اسپایدرمن قرار بده و یک چالش از اون موضوع، از اون قسمت مطرح بکنیم، ویدیوش رو پخش کنیم، یک چالش مطرح کنیم و بهش بگیم که خودت رو جای اسپایدرمن بگذار، اگر به جای اسپایدرمن بودی اینجا چی کار میکردی؟ این برای کودکان. حالا اگر داریم برای بزرگسال انجام میدیم چی کار میتونیم بکنیم؟ درست آموزش ما به کودکانه، و خب آموزش من میخوام جامعه ارائه بدم تا برای بزرگسالان هم کاربردی باشه. مثلا خودت رو به جای یک کارآفرین بگذار، خودت رو به جای مدیر عامل شرکت سایپا قرار بده و ببین اگر این چالش برات اتفاق میفته چه کار رو انجام میدادی و ایده هاش رو بنویس. روش بعدی تکنیک معکوس هست. اینجا ما از کودک میخوایم که معکوس اون چیزی رو که باید اتفاق بیفته رو انجام بده. به طور مثال اومدیم تو مراحل قبلی، تو روش‌های قبلی بارش فکری از کودک خواستیم که چیکار بکنیم که حیوانات باغ وحش طول عمر بیشتری داشته باشن. اومده ایده پردازی کرده غذای بهتری بدیم، نگهداریشون بهتر باشه، از دامپزشک استفاده کنیم. ایده های متنوع کودک داده. حالا میایم برعکسش میکنیم، چیکار کنیم که حیوانات باغ و حیوانات باغ وحش زودتر بمیرن. معکوس کردیم، کامل فضا رو معکوس کردیم. یا برای بزرگسال سوالمون این باشه چگونه فروش یک سایت رو کاهش بدیم. خیلی جذابه. حالا ایده پردازی میکنیم. این ایده پردازی خیلی میتونه به بارش فکری ما کمک بکنه. نقشه ذهنی. یک ایده مطرح میشه و ما مایند مپ یا نقشه ذهنی اون ایده رو میکشیم. و مایند مپ کشیدن هم یک روش جذابه، میتونید از در اینترنت سرچ کنید پیدا بکنید، خیلی جذابه. مایند مپ اون ایده رو مینویسیم که مثلا در فروش این کار رو بکنیم، مثلا برای مثال کودک و باغ وحش و این مسائل. حالا رعایت تغذیه شون، رعایت اصول روانی نگهداری از حیوان، اصول دفع حیوان، اصول مختلف رو می نویسیم و نقشه ذهنی از روش نگهداری حیوانات می کشیم. و اما بارش ستاره‌ای. تعداد زیادی کاغذ کوچک به کودک داده میشه، به تعداد زیاد بهش می دیم و بهش می دیم که هر ایده، هر جواب سوال رو داخل هر کدوم از این کاغذها بنویس و اطرافت پخش کن.
و وقتی مثلا 100 تا ایده نوشت و پخش کرد اطرافش، احساس میکنه که بارش ستاره ها اتفاق افتاده و واقعا هر ایده یک ستاره هست برای تربیت کودک ما. پس چی شد؟ کاغذهای کوچیک تقسیم میکنیم، میدیم به کودک و میگیم هر ایده رو روش بنویس. طبیعیه که داخل این روش نمیتونه داستان و مثال و اینها بنویسه، باید صرفا پاسخ ایده رو بنویسه. و روش آخر تغییر منظره هست. بیا از یک منظری دیگر به موضوع نگاه کن. مثلا اگر قراره که حیوانات با حیوانات باغ وحش دیرتر بمیرن، حالا اگر شما جای حیوانات باغ وحش بودی چه داستانی برات اتفاق میافتاد؟ چه رویدادی رو منتظرش بودی؟ اگر جای حیوانات باغ وحش بودی دوست داشتی زودتر بمیری؟ نه، دوست نداشتی زودتر بمیری. حالا به نظرت یه گوره خرداغر داخل باغ وحش چه نیازهایی داره؟ منظره رو کامل برعکس کردی، نیازها رو از دیدگاه یک گوره خر بررسی کردی، کامل منظره ما عوض شد. ما در این آموزش با انواع روش های بارش فکری و مهارت سیالی آشنا شدیم. پس اگر به دنبال رشد مهارت سیالی در کودکتون هستید، حتما از بارش فکری استفاده بکنید. از شما خواهش میکنم حتما یک جلسه بارش فکری با کودکتون داشته باشید.